السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. از کشور هندوستان 10 نفر از علمای بزرگ بازدید داشتند. این گروه یکی از بزرگترین گروه و از علمای طراز از 8 ایالت هندوستان بودند. یکی از بهترین تجربه ها از لحاظ ظرفیت های فرهنگی، آموزشی و تربیتی و سیاحتی و زیارتی. ما عظمت رسول خدا رو میخوایم، ما عظمت قرآن رو میخوایم، ما حاکمیت و قرآن رو در دنیا میخوایم. این نمیشه الا اینکه راهش این است که ما مسلمان ها در کنار هم باشیم، دعوا و معرکه‌ها رو بین خودمون بذاریم کنار. دغدغه ما پیشرفت دین خدا. این گروه اینجا همراه شد و برای آنها بسیار تازگی داشت که دیدن صحنه‌های اتحاد و تقریبی بین المسلمین شیعه و سنی که بسیار برای اینا خوشایند و مسرت بخش بود و یقیناً پیامی از ایران بالخصوص یک سفر ابتکاری اینها در این منطقه داشتند که تا به حال از کشور هندوستان به منطقه گلستان و گرگان گروهی اعزام نشده بود. الحمدلله یه پیام خوبی، برنامه هایی که اینجا تدارک دیده شد، میزبانی که از اینها شد، برنامه های فرهنگی که برای اینها انجام گردید بسیار نتیجه بخش و مثمر ثمر خواهد بود. You all who believe in Apostle Father and Muhammad at the seal of the Prophet were all brother in the mind of God. In the eye of God, build the brotherhood. و پیام جمهوری اسلامی ایران قطعاً در باب اتحاد اسلامی انشاءالله به توسط ارگان‌های بزرگ هندی که اینها از مسئولین بزرگ ارگان‌های بزرگ هندوستان بودن، از جماعت اسلامی، از جمعیت علمای هند، از امارت شرعیه، همه مسئولین این ارگان‌ها بودند که بزرگترین نهادهای جامعه هندی اسلامی می باشد. قطعاً از استان گلستان این پیام مخابره شده است. الحمدلله.